اگرچه خسته ای از رنج این راه، اگرچه مونده ای تنها توی این ماه، بدون این شب همیشه موندنی نیست، چراغ صبح فردا کشتنی نیست. اگرچه زخم خورده قلب ایران، اگرچه گریه کرده چشم یاران، هنوز این خاک پر از ریشه هاشه، هنوز امید توی قلب ما جاشه. آزادی آسون به دست نمیاد، بدون رنج روز پیروزی نمیاد. ببین چند لاله افتادن توی این راه که فردا سر بزنه خورشید از این خاک. تو باید بمونی، تو باید بسازی، نباید به تاریکی شب ببازی. فردای ایران توی دستای توه، امید یه ملت توی صدای توه. تو باید بمونی، تو باید بجنگی برای همین خاک، برای قشنگی. اگه راه سخته تو محکم بمون، که ایران فردا رو باید بسازی تو. درود بر شما همیهنان عزیز. دیگه چیزی تا پایان زندگی لنگین جمهوری اسلامی نمونده و 7 ماه ما تو خیابونا هستیم و به زودی ما شاهد سرنگونی جمهوری اسلامی خواهیم بود و جشن آزادی ایران. همینجا هم میدون شهیاد همراه با خاندان یانتاز پهلوی آینده ایران. جاوید شاه آینده ایران. بذار اسمشون پخش جهان شه، ادامه بده راهی رو که ساختن برای آرزویی که معمول هر یک شنبه که ما تو خیابون هستیم ما ادامه داریم پشت مردم ایران هیچ وقت خالی نمی کنیم. از چی خوب گوش من چی دارم میگم. زنده و جاوید با سلسله ایران ساز پهلوی. جاوید شاه. شب آخر میرسه با